و همه هموطنان عزیز خود ما اطمینان میتونم که با اطمینان کامل و کاندیدای مورد رغبتشان که از جمله جناب دکتر سیب اشرف غنی هست رأی بدهند. با اطمینان کامل و کاندیدای مورد رغبتشان که از جمله جناب دکتر سیب اشرف غنی هست رأی بدهند و به کاندیدای محترم ریاست جمهوری از خداوند توفیق میخوایم که مصدر خدمت برای ملت کرده. یعنی کسایی که در انتخابات سهیم میشن چی نوع که نامزد میکنن خود در انتخابات بدون شک اینا دلالت به کفر اینا میکنه که اینا به این هستن که ما قانون غیر الله رو بگذاریم. اینا طاغوت ها هستن، هر کدام طاغوت است و کسایی که اینا رو انتخاب میکنن دقیقاً طاغوت انتخاب میکنن. پس اینا متوجه باشن که اینا هر دو در کفر واقع هستن. دموکراسی نظام کفری است و اینایی که متوجه باشن حتی اینایی که با آبا و قبایل اسلامی خود در این نظام ها رفتن اینا در حقیقت این نظام مشروعیت بخشیدن. این نظام مشروعیت بخشیدن. ما مشاهده میکنیم طاغوت اینا را پذیرفته. طاغوت اینا را پذیرفته. وقتی که طاغوت اینا را پذیرفت پس این دلالت خود به خود دلالت به این میکنه که اینا از اساسات اسلام تنازل کردن در نزد طاغوت و الا طاغوت مطلقاً پذیرفته نمیتونست. به این متوجه باشین که به این فتاوای قلابی از این مردم بازی نخورید. یک و متوجه باشین که دین خدا آخرت خدا بازیچی از این مردم نگردن. این کسایی که فتاوای قلابی میدهن، این کسایی که با می فتاوا تغذیه میشن و میخورن و مینوشن و در تنعم و در ترفه اینا زندگی میکنن. اینا را متوجه باشین که با آخرت تانه بازیچی از این مردم قرار ندین. بیدار